بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدین. دیدن تایم فانکشن پارت 3 هست یا پارت آخرش هست. این من اصلا end of month ما نمیده، آخر ماه. یک شخص آمد هر ماه و هر روز که دلش خواست آمد و پول دریافت کرد. اما ما میگیم نه، بعد از یک اصول پیدا شه و اصول طور باشه که آخر هر ماه باید بیاین. حالا آخر هر ماه مشخص نیست، گاهی 28 میشه، گاهی 29 میشه، گاهی 31 میشه. پس این آسان کردن میتونیم. مثلا این منت استفاده میکنم، این او منت و استارت دیت خود سلکت میکنم و ما را اضافه نمیکنم، پس صفر و انتر افشا میدم و با خودی که در کل جای اپلای کنم F2 و کنترل انتر و آخر همان مایی که دیجا نشته کردیم دیجا هم آمد. شما میتونید که در عدد بعدیش شما مثبت یا منفی هم بنویسین. مثلا ماه بعدیش کدام روز بیاید، پس اینجا شما یک نشته کردن میتونید پس یک ماه تفاوت شما متوجه هستین. F2 کنترل انتر. الان ببینید که اگر اینجا 10 است، 11 است، 11 است، 12 است. اگر 12 است اینجا سال تغییر خورد، یک شد و ادامه پیدا کرد. پس با منفی و مثبت شما میتونید که منت کم و زیاد کنین، مثل ای او منت یا ای دیت. مثلا ای دیت که ما کار کردیم تاریخ سلکت کردیم که منفی و مثبت نشته کردیم، منفی یک مثال شد. اما با این تفاوت که ای دیگه روز آخر ما را پیدا نمیتونه، به این مشکل داریم. فقط یک ماه بعد، دو ماه بعد. اما این ختم همان ما بهترین گزینه است و کسایی که کرا میتین یا کرا میگیرین، پس ای او منت بهترین گزینه است برای شما. خب اینا کسی ما میگه آیا ممکن هست به عوض از اینکه ما آخرین روز ما را پیدا کنیم اولین روز ما را پیدا کنیم؟ جوابش خیلی ساده، مثبت یک هست یا میتونیم که روزش کم کنیم. خیلی خوب، بعد اینچ نشته کنیم بس دی و روزش پیدا میکنیم و این پوینت ما میکشونم روزش بیایم کنترل شیفت تل در استفاده کنم روزایش هم پیدا کنیم 30 31 30. این روزها را از تاریخ باید کم کنیم. به می دلیل من میرم F2 رو فشار میدم، باش میگم یک کار کنم. مساوی داریم این تاریخ بگیر منفی از روز کم کنم. روز وقتی کم کنم صفر میشه. ما صفر نمیخوایم، ما مثبت یک میخوایم. اولی روز میخوایم کنترل انتر فشار بده. پس اولی روز تاریخ پیدا کرد 11 نوامبر دسامبر. خب نوامبر 1 دسامبر 1 جنوری فروری مارچ اپریل. پس ما تونستیم به شکلی با این فرمول اولین روز ما را هم پیدا کنیم. خب میرسیم سوی دیت دف. یکی از فانکشن خیلی جالب اکسل شما دیت دف است. میخوام تفاوت بین سال و ماه و روز پیدا کنیم. بهترین فانکشن ما ایر فرک براتون کار کرده بودیم در ویدیوی نمبر اول و با شما حالا میگم که ای از ایر فرک کرده این گزینه بهترین است. ما سوی دیت دف یادتون باشه دیت دف تاب شابتن کار نمیکنه، پس باید قوس بتین. دیگه این فرمول دیگه اکسل نمیشناسه الا که خودتون تایپش نکنین. دیت دف start date کاما end date کاما فرمتش. در فرمت دو ناخونک نشته کنین y دو ناخونک انتر. این کار کرده میتونین که تاریخ پیدا کنین. ما میتونیم پوینت بکشونم و سالها بینشون پیدا کنیم که چند سال در عموم تفاوت داره. خب اینا چند ماه تفاوت داره، پس میشه من یه فرمول روسی کابی بگیرم F2 اینجا پیستش کنم و با جای y m نشته کنم که منت یا توتال منت یا تعداد ماه در مجموع پیدا کنم. اگر تعداد روز در مجموع میخواین بازم دیگه من پیستش کنم و با جای y d نشته کنم تعداد روز پیدا میشه مجموع همان روز. اینا کسی هم میگه که نه سال او تو برطرف که سال در نظر نگی، ما را در نظر نگی و روز امان سال در نظر بگی. خب اینجا من پیستش کنم براتون بفهمونم بکنم که ام دی و کنترل انتر. ببینید که فرق بین این دو تاریخ ما از لحاظ سال اگر جدا کنیم ما را برطرف کنیم فقط روز ببینید. اینجا 12 است، اینجا 1 است. پس تفاوت بین 12 و 1 11 روز است. این شکل 30 روز دیگه تفاوت ها نداره. 0 0 0 30 روز. یعنی از تفاوت روزها انتخاب میشه بین دو تاریخ. این وای دید شما نمیته فرض مثال تاریخ تولد شما اینجا است. حالا ما میخوام بفهمم که چند روز تولد تاریخ شما گذشته یا مانده. به این شکلی از وای دی استفاده کرده میتونین. بازم F2 و پیست کنم فرمول خود و وای دی نشته کنم و کنترل انتر. پس دیگه متوجه هستین که 72 روز گذشته، 365 روز یعنی تاریخ تولد نزدیک است یا صفر و ادامه. اگر اندیت ما نو می بود ما میتونستیم بفهم که چند روز بعد تاریخ تولدتون هست، چند ماه بعد هست و زی کمک. چند ماه بعد هست به عوض 72 میخوام بگم که 2 ماه بعد یا 3 ماه بعد 4 ماه بعد از y m استفاده میکنم. F2 کنترل V y
ام انتر، یعنی تفاوت در 2 ماه هست، تفاوت 11 ماه هست، تفاوت نداره، صفر است و ادامه. به شکلی میتونید که فرض کنید که بفهمید که با 00 یعنی تاریخ تولدشون آن است، یعنی تاریخ تولد هست. اگر این تاریخ امروزی می بود، مثلا نو اگر می بود، خب میتونم مثلا تودی نشتش کنم، کنترل انتر فشار بدم، پس تفاوتش شما میبینید. چون من تاریخ متفاوت نشته کردم، نتیجه متفاوت داشتم، کنترل زیر فشار میدم. خب میرسیم سوی کاری که شروع کردیم در ویدیو ما قبل. بخش این یکی بود. چون ما جمعه و پنجشنبه را دیگه نشانی کردیم که رخصتی گرفتیم و مندی و تیوزدی و اند اف منت دیگه نشانی کردیم. بیان که اول دیگه یادتان بوده با سپس در کندیشنال فارمتینگ اولت میکنم مساوی نشان میکنم ویک دی و ما فرض مثال یکش انتخاب میکنم و این طرف فشار میتم دیگه جواب میاد دو. من میگم به اساس افغانستان باشه کامه و ده اینجا استفاده میکنم 16، چون 16 به اساس افغانستان هست. و حال اگر ما بکشانم ده اینجا شما متوجه هستین 56 و 1 آمد و 56 هم میخوام نشانی کنم. ببینین این 3 میشه، این 4، این 56، این 7، 1 و 2 برتمه. و حال من میخوام 56 ما ده اینجا ترو شوه و دیگهش فالس شوه. به می دلیل شما بباشین 6 و 7 ما ترو شوه مطابق فالس. به می دلیل میشه که ده اینجا ما بیایم و علامت بزرگسین و مساوی به 6 نشه کنم و کنترل انتر فشار بدم که دیگه true و false و یعنی این فرموله هست که ما در conditional formatting دیگه استفاده کردیم. خب conditional formatting با end of month چطور میشه؟ به اساس ازی چطور میشه؟ خب با دقت ببینین اگر ما دیگه false دیگه true ما میخوایم دیگه نشه کنیم مساوی این تاریخ که در جلو ماست آیا مساوی با ای او منت همین تاریخ؟ آیا این هر دو با هم مساوی هستن؟ در صورتی که ماه شام ما تغییر نمیتم انتر و یه صفحه شام میتم میگم فاز نه آخر ماه نیست، آخر ماه نیست و این آخر ماه هست. پس دو فانکشنه که من در کندیشنال فارمتینگ استفاده کردم. ببین که ما کل چیز رو ریموو کنم و خوب سه اینه که بفهمین. با خاطر ریموو کندیشنال فارمتینگ شما دیگه بیان کلیر رولز کلیر آ انتر شیت سلکت میکنم. حال کنترل ار فشار میتم و اگر تاریخ اول ما یادتون باشه ما دیگه باز هم براتون F2 کنم شما ببینین ویک دی کاما 16 میره مکمل کپی بگیرم کنترل C و اینا کنترل A و میرم سوی conditional formatting و میرم سوی new rules میرم سوی فرمولا و دیگه پسش میکنم. هنگام پس فقط این متوجه باشین که تاریخ اولیش ما کدام روز است. در اینجا ببینید که D5 هست، پس D5 با خود گرفته بالکل درست است. فقط ما باید فرمت بدم. چی فرمت؟ که روز رخصتی رو چی فرمت بدم؟ اختیارش ما هر رنگ دوست دارین، پس یک رنگ بهش میگیرم اوکی فشار میتم. پس پنجشنبه و جمعه. اینا کسی به من میگه نه فقط روز جمعه رو نشونی کو. در افغانستان فقط روز جمعه رخصتی است. منیج روز رولز پس با عوض 6 میشه من علامت مساویش برطرف کنم اوکی را فشار بدم اپلای فشار بدم. یعنی مساوی با 6 اگه بود صرف نظر بزرگتر از 6 یعنی اف باید باشه، یا مساوی اف نشته کرده میتونستم چی نیاز که بزرگتر از 6 نشته کنه. یعنی مساوی اف یعنی هفتم روز و هفتم روز یعنی روز جمعه. خب کار بعدی ما اینجا این است که آخر ماه را پیدا کنیم و با خاطر آخر ماه ما اینجا یک فانکشن براتون استفاده کردیم. اگر F7 ما مساوی با ای او 7 باشه و اینجا من باز هم اشاره میتم به این خانه که با شما کپی پیست شوه کارتن و سلکتش میکنم کنترل C بازم اینجا کنترل A که همون دیتای ما سلکت شوه. میرم سوی نیو رولز میرم سوی بخش فرمولا و اینجا پیستش میکنم. اگر D5 ما مساوی باشه با آخر همان ما چون صفر نشه کنیم همان ما، پس در اون صورت به ما یک رنگ خاصه بده. چه رنگی میخواین اختیار شما میشه که ما رنگ سرخ بتم که ختم است یا سبز بتم اختیار شما. اوکی را فشار میتم اوکی دیگر و آخر هر ماه بتم نشانی میشه جنوری 31 که فب شروع شد، فب 29 مارچ شروع شد، 31 مارچ سپس اپریل، 31 اپریل می، جون، جولای و هر آخر ماه را شما دیگه نشانی کردیم. پس بهترین فانکشن بر شما هست وقتی که شما جورنال جور میکنین، وقتی که شما یک تقسیم اوقات جور میکنین، وقتی که شما یک چیز کار میکنین آخر هر ماه شروع هر ماه حتی شروع هر ماه را پیدا کردن بهترین و فرمولش بلد هستین.
ادامه میشه. the conditional formatting the manage rules من برم و the new rules برم فرموله باش بزنم مساوی دی نشتا کنم. خیلی خوب مساوی دی و تاریخ ما D5 است. اینجا کلیک نکنین که دلار ساین میاد D5 مساوی با 1 شد. اما اگر تاریخش از 1 شد بر فرمت میتیم چی فرمت میشه نارنجی باشه اوکی یعنی فرمول خیلی ساده اپلای و روزای اول هر ماه نشونی میشه. خیلی ساده تر شد مساوی دی و اگر دی از 1 بود به ما نشونی کن. پس این کار کردیم آخر شروع هر سال هم دیگه نشونی شد. خب قسمی که دوست دارین در این قسمت کندیشن فارمتینگ شما پرکتیس کرده میتونین و مقبول تر هم ساخته میتونین. حتی هر ویک شما دیزاین داده میتونین. نمیخوام هر ویک دیزاین بدم چون خیلی جنجالی نشه، اما امیدوار هستم که سیستم شو فهمیده باشین و د کندیشنال فارمتینگ این فرمولا را حتما پرکتیس کنین. شاید موفق باشین. خداحافظ. این بخش اتمام بخش دیتن تایم فانکشن بود. خداحافظ.